شهرزاد. آبانم احمد. من تو سریالا معمولا دور زنای شوهر دارم قاطی کردم. میخوای 12 میلیارد بدهی تو بدم و اینجا استخدام بشی؟ وای عالیه. آبان عالیه، قبول بکن، هر شرطی هست قبول کن. قبول کردم. خب شرط آخر رو به شوهرت گفتی؟ نه. چه شرطی آبان؟ این که باید طلاق بگیری. یعنی چی این حرف؟ چی میگه آبان؟ چرا باید هم جدا بشیم؟ چرا باید طلاق بگیریم؟ مرض دارم. من طلاقش نمیدم. چی میگه آقا ثابت؟ چرا میوه پوست نمیکنی؟ بیا میوه بخور. میوه؟ سوختی. با اون چاقو آدم کشته بودم. الان توی قاتلی. آبانو طلاق بده. آها این شده دلیل منطقی. خدا خیرت بده آبان. مطمئن باش همیشه متحد بهت میمونم. خدا رو شکر حداقل آقا ثابت منو استخدام کرد. سلامتی. چرا شبیه ترک نالوغنی؟ دود سیگار اذیتم میکنه. آبان تو چرا پا آقا ثابت نشستی؟ تو مگه به من قول نداده بودی؟ مگه نگفتی کار باهات نداره؟ بفرما آقا ثابت. داری اشتباه میکنی. من عاشق زندگیمم. چای نمیخورم میپرانه برو. یعنی چی؟ تو نشستی رو پاش. من اصلا میرم پیش اون بچت. تو هم اینجا خوش باش با آقای ثابت. آقا ثابت کاری نداری.